روز تمام این 4 سال تمام ناراحتی و تمام مسائلی که بود جلوی چشمام بود. امروز پرونده‌ای رو بررسی می‌کنیم که یکی از شاهداش توی دادگاه گفته با اینکه توی جنگ مسئول شناسایی شهدا بود و پیکرهای زخمی و مجروح زیاد دیده، اما تصویری فجیع‌تر از جنایت اون روز توی زندگیش ندیده بوده. مگه چی دیده بوده اون روز؟ سلام به همه شما کارگاه اسمیتی‌های نازنین. خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. از کامنت‌های دلگرم کنندتون ممنونم. با لایک و سابسکرایب و از زنگوله شروع می‌کنیم و میریم سراغ پرونده امروز که سال 90 توی تهران اتفاق افتاد و ابر سیاهی از وحشت و شوک آسمون تابستونی پایتخت رو تیره و تار کرد. 31 دقیقه در محدوده بزرگراه چمران جنوب به شمال پل مدیریت آقایی به دختر خانمی با چاقو حمله ور شده و او را با ضربات چاقو مصدوم و دوست وی را نیز از ناحیه دو دست مجروح نموده. در معاینه جسد متوفا که حکایت از وجود جراحت‌های متعدد در تمام نواحی بدن متوفا داشته و النهایه علت تامه فوت متوفا را اصابت ضربات متعدد جسم نوک‌تیز و برنده به تنه اعلام نموده، نظریات پزشکی قانونی که در استعلام بازپرسی واصل حاکی از عدم جنون متهم در حین ارتکاب جرم و همچنین عدم استعمال مواد مخدر و الکل دارد. اظهارات شهود عینی حاضر در صحنه ارتکاب جرم که دقیقاً نحوه اقدامات و افعال ارتکابی متهم را که وسیله چاقوی متوفا را مورد ضرب و جرح قرار داده رویت، متهم با چه قساوت قلب و به طور وحشیانه ضربات متعدد چاقو را بر بدن متوفا وارد می‌نمود. انگیزه خود را از قتل عمدی متوفا و خشم و کینه به لحاظ اهانت و بی‌توجهی و عدم پذیرش دوستی عنوان نموده. تقاضای اشد مجازات برای متهم تا درس عبرتی برای سایرین بوده و آلام اولیای دم متوفا نیز تسکین یابد. یه دانشجو به اسم کوشا پارسا همکلاسی خودش به اسم مهسا امیرفروغی روز 15 تیر روی پل عابر پیاده با 26 ضربه چاقو میکشه. هر دوشون 23 ساله و دانشجوی سال آخر ادبیات فارسی دانشگاه علامه طباطبایی بودن. این حادثه به جنایت پل مدیریت معروف شد. پارسا اهل کرمانشاه بود و بعد از قبولی تو دانشگاه علامه یه خونه مجردی توی کرج گرفته بود. امتحانات پایان ترم تموم شده بود و بچه‌ها فقط میومدن که نمره هاشون رو ببینن. میدونست درسشون تموم شده و دیگه دارن فارغ التحصیل میشن و هر کدوم میرن دنبال سرنوشتشون. پس به نظرش علاوه بر درس و نمره یه تصفیه حساب شخصی هم مونده بود. پس یه موتور امانت گرفت و 3 تا چاقو انداخت توی نایلون و از کرج اومد دانشگاه و منتظر نشست تا سوژه مورد نظر به هوای دیدن نمره‌هاش سر برسه. موکلین به دلیل تکدر خاطر و شرایط روحی نامساعد توان حضور در جلسه دادگاه را نداشت، اما به عنوان اولیای دم مقتول که به بدترین شیوه ممکن و با قصد و نقشه قبلی و با قساوت تمام موجبات مرگ آن مرحومه را فراهم نموده است شکایت داشته صدور حکم به اشد مجازات و قصاص وی را استدعا دارد. ساعت 11 صبح روز چهارشنبه 5 مرداد 1390 جلسه محاکمه علنی کوشا برگزار میشه. پدر و مادر مهسا که حالشون بد بود و اصلا توی جلسه شرکت نکردن، ولی پدر و مادر مسن کوشا یه گوشه نشسته بودن و تمام مدت گریه میکردن. یه بار که مهسا از کلاس بین کلاس بیرون رفته بود، کوشا میخواست که به شماره بده که مهسا نگرفته بود. یه بارم من خودم از کلاس بیرون بودم، کوشا اومد با من صحبت کرد که از مهسا بخوام از کلاس بیاد بیرون که باهاش حرف بزنه، که من اونجا گفتم که اصلا فکر مهسا رو از سرت بیرون کن. خانواده کوشا تحصیل کرده و فرهنگی هستن. خواهر بزرگترش فوق لیسانس داره و پدرش هم فوق لیسانس و مادرش هم از کارمندای بازنشسته دانشگاه علوم پزشکی کرمانشاه هستن. روز 15 تیر ماه من به لحاظ عصبی دچار مشکل بودم، به شدت عصبی بودم، ناراحت بودم. از خونه راه افتادم به سمت دانشگاه. تا ساعت 1 ظهر مرحومه رو دیدم. طی این چند ماه اتفاقاتی افتاده بود، مسائلی پیش اومده بود. من بهشون علاقه‌مند شدم، سعی کردم با ایشون رابطه برقرار کنم، حرفم باهاشون زدم، پیشنهاد ازدواج بهشون دادم، ایشون رد کردن. کوشا که یه پارچه روی صورتش بسته بود روی پل به مهسا حمله میکنه. مرزی دوست مهسا برای دفاع جلو میره و پارچه رو از روی صورت ضارب میکشه و تازه میفهمه که طرف کوشاست. اولین سالی که وارد دانشگاه شدم علاقه‌مند شدم، یکی دو بار باهاشون صحبت کردم، ایشون بی‌توجهی کردن، رد کردن.
یه حرفایی زده بودن تمسخرآمیز بعد از اون که به گوش خودم هم رسید. یکی دو نفرم سوء استفاده می‌کردن از این قضیه. کوشا میگه اصلا توانایی فکر کردن نداشتم، به برزه گفتم برو اما نرفت. میخواستم با دست مانعش بشم ولی چون چاقو تو دستم بود خورد بهش. حتی فکر میکردم فقط 2-3 تا ضربه به مهسا زدم ولی توی کلانتری بهم گفتن حدوداً 30 تا ضربه زدی به مقتول. داد و فریاد اهالی محل و کسبه دهونک رو میکشونه روی پل. اونا کوشا رو که میخواسته از پل بره پایین و سوار موتور بشه دنبال میکنن. کوشا میگه اولش قصد داشتم فرار کنم ولی از طرفی مطمئن بودم دیر یا زود دستگیر میشم. برای همین خودم وایسادم تا اینکه مردم رسیدن و با چوب و سنگ انقدر منو زدن که بیهوش شدم. بعد از مدتی دوباره ایشونو تو محل دیدم، رفتم بهشون گفتم، صحبت کردم، پیشنهاد آشنایی دادم، پیشنهاد دوستی دادم که ایشون اونجا با اهانت و تمسخر اینا برخورد کرد با من و باز تکرار شد چند بار، موجب خشم و ناراحتی من شد. من دیگه تصمیم گرفتم تکرار نکنم، دیگه نرم صحبتو بکنم ولی متاسفانه فراموشم نشد. 6 روز بعد پدر و مادر کوشا که از این جنایت بیخبر بودن از کرمانشاه میان. باورشون نمیشده پسر درسخون و آرومشون این کارو کرده. بین اون آخرین باری که بهشون گفتی ایشون رو اسمشو از سرت بیرون کنه، مثلا در ذهنت خارج بکن، تا این زمانی که این اتفاق افتاد چه مدتی فاصله بود؟ اگه اشتباه نکنم دقیقاً 2 سال پیش بود این قضیه. یعنی 2 سال گذشته، در 2 سال قبل ایشون هیچ ارتباطی، یعنی هیچ مزاحمتی. یکی از استادای کوشا دربارش گفته وقتی از ماجرا باخبر شدم و اسم دانشجو رو شنیدم باورم نمیشد که کوشا دست به همچین کاری زده باشه. البته پسر مغروری بود و از رفتارش توی کلاس میشد فهمید که شخصیت خاصی داره، اما توی این چند سال هیچ رفتار غیر اخلاقی و مورد انضباطی ازش ندیده بودیم. کوشا گفته بود که همیشه عصبانی بود و افسردگی و اضطراب داشته. من نتونستم از ذهنم خارج کنم این مسئله رو. خب روز 15 تیر ماه من روی پل مدیریت ایشون رو دیدم و یه حالتی داشتم که واقعا نمیتونستم فکر بکنم. یه حالت جنون‌آمیز داشتم. من رفتارم خارج از کنترلم بود. قبلا هم برام تکرار شده بود. حالت جنون میگرفتم موقع درگیری و نمیتونستم کنترل کنم. کوشا گفته پدر و مادرش معمولاً با هم مشاجره داشتن و کلاً خانواده همیشه عصبانی بودن و بین والدین و بچه‌ها اختلاف و درگیری بوده و گفته امیدوارم کسی تو موقعیت من قرار نگیره چون آدم افسرده و منزوی و خشمگینی بار میاد. با مهسا رفته بودیم دانشگاه، من نیم ساعت زودتر رسیدم، نمره‌ها رو از روی بورد دیدم، بعد رفتم طبقه 5. مهسا نیم ساعت دیرتر اومد. اصلا کوشا رو ندیدم من اون روز. بعد مسائلی پیش اومد، مشکلات دیگه پیش اومد که به باعث ناراحتی من شد. ببینم بهشون علاقه‌مند شدم ولی خب شاید کاری که من کردم، راهی که در پیش گرفتم اشتباه بود که مسئله به اینجا ختم شد. قطعا باید 2 طرفه باشه تا به نتیجه برسه. عشقای یه طرفه همیشه بی نتیجه میمونه. کسی جرئت نمی‌کرد جلو بیاد. بعد خودشو قسم دادم. با این چیزایی که گفته احتمالاً باید به چیزایی اعتقاد داشته باشه. من به هر چیزی که اعتقاد داشتم قسمش دادم. گفتم اصلا تو میفهمی داری چی کار میکنی؟ فهمیدی چی کار کردی؟ وحشی شده بود، میزد دوست منو. بعد روی نگاه کردم، اصلا تا موقع باورم نمیشد، نگاه کردم روی سینه مهسا جای چاقو مونده. اصلا یادم نمیاد دستمو چجوری زد. من اونجا کنار مهسا نشستم، اون لحظه آخرشم که داشت جون میدادم من پیشش بودم. حالا تو دانشکده زیاد تکرار نشد این موضوع تمسخر و بی‌توجهی اینا، زیاد تکرار نشد، ولی تو محل اتفاقایی پیش اومد که واقعا برای من آزاردهنده بود. تصمیم گرفتم تلافی کنم. 3 تا چاقو داشتم تو سالهای قبل، 2 تاشو خریده بودم تو این چند سال. اون حالت خشم شدیدی که داشتم اصلا متوجه نبودم که چاقو به دست خودم هم گرفته و تا استخون بریده. یه مرتبه رسیدم تا اونجا اصلا متوجه نبودم که من متهمو دیدم روی 2 زانو نشسته رو زمین. اون دختر خانومی هستن شاید 40 کیلو به زحمت وزنشون بود و ایشون با قساوت داشتن ضربه میزدن به ایشون. جایی که نشسته بود ضرباتی که میزد آمدانه بود، تمام به اندام حیاتی بدن بود. میدونست کجا داره میزنه، میدونست داره چیکار میکنه. به عینه دیدم. اون روز تصمیم میگرفتم به جای اینکه تو فکر این قضیه باشم، فکرمو عوض کنم، به مسائلی فکر کنم که مرتبط به این نیست و واسه نمیشه ذهن من دوباره به اون سمت بره. از پله‌های پشت پل رفتم بالا که ببینم مثلا قضیه دعوا چیه. دیدم این آقا نشسته روی سینه این خدا بیامرز و با مشت داره ایشونو میزنه. اولین مشتش که اومد بالا دیدم چاقوه و پر خونه. اون لحظه اصلا نفهمیدم که چه کاری دارم میکنم. فقط از اون پله‌های سنگچین اومدم پایین. یه مردی اونجا بود که میله دستش بود.
میله رو گرفتم و رفتم بالا. همین که رسیدم با میله به کتف سمت چپش زدم، شروع کرد به فرار کردن. دنبالش کردم، از پله‌های بیارتی وسط رفت پایین. هر چند قدمی که میرفت برمیگشت که به من حمله کنه. یه ضربه محکم به دست راستش زدم، چاقو که افتاد. تو همین حین دیدم مردم اومدن. من سریعا اون چاقویی رو که اونجا افتاده بود با یه غلاف چرمی، اونو با یک پلاستیک با یه کلاه آشپزخونه‌ای بود، انداختم تو این کیسه پلاستیکش. بود سریعا برگشتم روی پل به کمک یه بنده خدای دیگه‌ای بود. ایشونو بردیم از پل پایین، دم پله‌های آب سردکن گذاشتیمش پایین. من دویدم یه وانت گرفتم. اون بنده خدا هم خیلی به سرعت رسون ما رو بیمارستان. ولی خب دیگه وقتی رسیدیم، من بیمارستان که رسیدیم بنده خدا رو روی تخیه گذاشتن از حال رفتم. گفتن که ایشون یه مدتی گوشه‌گیر شده بوده دیگه، با کسی ارتباط نداشت، فقط میرفت با چند تا از پسرا صحبت می‌کرد. شما این مسئله رو احساس کرده بودید؟ والا تو اوایل صحبت هم گفتم اصلا کوشا خیلی آدمی نبود که بگم توی جمع باشه یا من چیزی ازش دیده باشم، چون ما بچهای گروهمون خب نصف پسر بودن نصف دختر. سر کلاس بالاخره کسی صحبت میکرد، توی چه میتونم همایشی توی حیاط بالاخره یه بحثی جایی حرفی صحبتی میشد. من خودم به شخصه تا اونجایی که یادم میاد هیچ وقت ندیدم کوشا تو جمعی باشه بخواد حرفی بزنه. ممکنه الان اگه بشیم قضاوت کنیم بگیم در شأن یه دانشجو نبوده، ولی خب ممکنه در طول زندگی عوامل متعددی دست در دست هم بدن، باعث بشن یه شخص از حالت عادی خارج بشه گاهی اوقات، باعث بشن بعضی موقع حالتایی براش پیش بیاد که نتونه درست فکر بکنه، در اون لحظه نتونه درست تصمیم بگیره. متاسفانه من در این حالت گرفتار شدم و اشتباهی رو مرتکب شدم که جز پشیمانی و شرمندگی چیزی نداره. از نکات جالبی که یکی از شاهدا بهش اشاره میکنه اینه که یه خودروی پلیس تو صحنه حضور داشته، اما با دیدن صحنه به سرعت اونجا رو ترک کرده. یعنی پلیسا حادثه رو دیدن ولی رفتن. همه شاهدا برگه‌ای رو مبنی بر اینکه ماشین گشت پلیس صحنه رو ترک کرده امضا کردن، اما گویا این برگه توی پرونده موجود نبوده. این قضیه تو ذهنم بود، هر روز آزارم میداد، توانایی فراموش کردنش هم نداشتم. روز به روز ناراحتیم بیشتر میشد. بعضی روزا میگفتم منم حداقل برم زبونی حرفی بزنم تلافی کنم، بعد منصرف میشدم. بعد میگفتم که بعد تلافیشو دارم، بعضی موقع میگفتم نه درست نیست، میگذرم. همینجوری با خودم کلنجار میرفتم. مدتی فراموش میکردم، باز دوباره میدیدم ایشونو، صحبتی پیش اومد، چیزی پیش میومد، دوباره این برام زنده میشد، تکرار میشد. یکی دیگه از نکات جالب این پرونده واکنش صدرالدین شریعتی رئیس دانشگاه علامه بوده که از این حادثه اظهار بی‌اطلاعی کرده و گفته که دانشجوهای دانشگاه ما 11 تیر به تعطیلات تابستونه رفتن و خوابگاه‌های دخترها و پسرها تعطیل شده. بعداً هم گفته از جزئیات این حادثه بی‌اطلاع، احتمالاً دانشجوی دختری که این اتفاق براش افتاده تهرانیه، چون دخترای دانشجوی شهرستانی همه رفتن شهرشون. البته توی مسابقه بعدیش بالاخره به روی خودشون آوردن که از جنایت باخبرن و گفته با خانواده این دانشجو همدردی. از حرفاتون چنین استنباط میکنم که ایشون قصد نداشت که به صورت مثلا رسمی از ایشون درخواست ازدواج بکنه. نه اصلا بحث ازدواج نه، فقط قصد این بود که شماره بده. روز سه‌شنبه 22 شهریور دقیقاً 79 روز بعد از کشته شدن مهسا حکم اعدام کوشا اجرا میشه. کوشا 24 ساعت قبل از اجرای حکم از زندان رجایی شهر به زندان اوین منتقل میشه تا ساعت‌های پایانی عمرش رو توی قرنطینه بگذرونه. اولیای اعدام مرحومه تقاضای قصاص متهم را نمودند و متهم در آخرین دفاع خود گفته اتهام انتصابی را قبول دارم. به اولیای دم حق میدهم همان کاری که با مقتول کردم با من بکنند. حکم بر محکومیت به یک بار قصاص نفس در ملأ عام در همان نقطه‌ای که متهم دو زانو بر روی متوفات نشسته و جلوی چشم صدها نفر از مردم با دو دست و دو قطره چاقوی سنگری به طرف سینه و پشت مرحومه ضربه‌های مهلک وارد می‌کرد محکوم گردیده. طبق حکم محل اعدام باید در همون محل حادثه باشه. برای همین درست کنار محوطه بازوخاکی کنار پل هوایی داربستی درست میکنن و از چند ساعت قبل مسیرهای منتهی به این محل رو کنترل میکنن. و این رأی به موجب رأی شماره 588 ممیز 90 شعبه 11 دیوان عالی کشور و در مورخ 7/6/90 تایید و ابلاغ شده است. حکم صادر همکنون به مرحله اجرا در می‌آید. حدوداً ساعت 6 صبح کوشا رو
با یه ون سفید میارن به محل با موهای کاملا تراشیده و پیراهن راه گویا دلش میخواست توی خلوت زندان اعدامش کنن، نه تو ملأ عام. وکیل مدافع خانواده مهسا گفته که پدر مهسا هیچ کینه‌ای از کوشا به دل نداشت و اصراری هم به قصاص نداشت، اما خیلی‌ها معتقد بودن برگشتن چنین آدمی به اجتماع امنیت جامعه رو به خطر میندازه و پدر مهسا رو راضی کردن به قصاص. وکیل میگه چون کوشا یه دختر رو به قتل رسونده بود، برای اجرای حکم خانواده مهسا باید تفاضل دیه زن و مرد رو به خانواده کوشا پرداخت میکردن، اما اونا توانایی پرداخت مبلغ رو نداشتن. با این حال رئیس قوه قضاییه دستور داده بود که حکم قصاص برای درس عبرت چنین مجرمانی زودتر اجرا بشه و احتمالاً از محل بیت المال تفاضل دیه رو پرداخت کردن تا حکم اجرا بشه و در نهایت تناب پلاستیکی و سبز دار دور گردن کوشا حلقه شد و با کشیده شدن چهارپایه داستان تلخ عشقی یک طرفه تلخ‌تر شد. گریه نکردم از اون سال، زیاد ناراحت بودم ولی به گریه نرسیدم. در مورد قاتل پرونده پل مدیریت که اظهار میکنه که من تا الان گریه نکردم، بله ممکنه که درست بگه. ما آدم‌هایی رو داریم که اینها هیچ وقت گریه نمی‌کنند، چون از نظر شخصیتی افرادی هستند که هیچی اونها رو متاثر نمیکنه، تعلم ندارند، احساس ناکامی بهشون دست نمیده و دلشون برای هیچ مسئله‌ای نمیسوزه، برای هیچ کسی احساس ترحم و دلسوزی رو ندارن. کوشا توی آخرین دفاعیاتش میگه خانواده مهسا رفتار کاملا شایسته‌ای باهام داشتن و این رفتارشون منو بیشتر از قبل شرمنده و پشیمون کرد. اونا حقی دارن که باید بهش برسن و من فقط از اونا و خانواده خودم و جامعه عذرخواهی میکنم. دوستان خوب کارگاه اسمیتی، پرونده کوشا، مهسا و جنایت پل مدیریت با حیرت و حسرت تموم شد. لطفاً نظرات خودتون رو در مورد این مورد کامنت کنین و یه بار دیگه ازتون میخوام که با لایک و سابسکرایب حمایت و همراهیمون کنین تا برنامه بعدی و یه پرونده جنجالی دیگه در پناه خدا باشین.